به نام خداوند لوح و قلم. با عرض سلام خدمت عزیزان علاقمند به هنر خوشنویسی، هنرجویان و هنرمندان و هنرآموزان عزیزی که آموزش خط خوشنویسی و خط نستعلیق رو در برنامه کارشون قرار دادن. خدای رو شاکریم که منت نهاد بر این بنده و توفیق تعلیم این هنر شریف و اسلامی رو در برنامه کارمون قرار داد. امیدواریم که در جلسات گذشته موفق به تمرین و دریافت مباحث شده باشیم. در این جلسه در ادامه حروف دوتایی حرف صاد رو خدمت عزیزان عرض می‌کنیم. همونطور که به یاد دارید در حروف مفرد عرض شده بود که حرف صاد با 2 عرض قلم اندازه گیری میشه. در قسمت اول نازکه و در قسمت دوم با نصف ضخامت قلم 1/2 حرکت چرخشی به سمت پشت داره و در این قسمت با 2/3 قلم به صورت دورانی به سمت پایین و از این نقطه قدری به سمت بالا حرکت میکنه. همین صاد در اتصال به حرف الف 2/3 در این قسمت تیزی نداره، با دور متصل میشه یک با که این با به لحاظ اتصال به حرف ما قبل دهانش بنز 1 نقطه فضا داره. باز عزیزان دقت کنن، از عرض به طول 2 نقطه، از ارتفاع هم بنزه 2 نقطه طول عرض این حرف هست. یک بار دیگه بازنویسی میکنم این حرف رو، ملاحظه بفرمایید. حرف صاد 3 نقطه در داخل قرار. صاد در اتصال به حرف با قسمت بالایش همینطور نوشته میشه، ولی در قسمت پایین و اتصال به این صورت حالت مثلثی به خودش میگیره. به صورت به کشیده هم میشه این حرف رو نوشت. با انتهای قلم آخرین صورت دورانی به طول 9 تا 11 نقطه و به شیب تقریبی 2 نقطه. حرف بعدی اتصال حرف صاد به جیمی یا به حرف جیم در قسمت بالا به این صورت دور میگیره و به سمت پشت میاد. از 2/3 قلم با دور به نازکی و به طول 1 نقطه به پایین که سر ه زیر این چتری که در اینجا براش تعبیه شده قرار میگیره. ضخامت زیر 2/3. دقت دارن عزیزان که مجموعه 5 نقطه در داخل این حرف قرار میگیره.
و از قسمت پایینی هم 2 نقطه به سمت بالا میاد. حرف بعدی اتصال حرف صاد به دال هست. ما در تمامی موارد سر صاد رو به یک شکل که ابتدا عرض کردیم می نویسیم و در ادامه تغییراتی ایجاد میشه. در اینجا مثل با، صاد در اتصال به الف و بعد یک حرف را متصل میکنه. این حرف رو به صورت کشیده هم عزیزان میدونن بنویسن. دقت کنید انتهای دال از خط زمینه و خط کرسی قدری بالاتر میشه و 6 تا 8 نقطه طول این قسمت خواهد شد. ارتفاع تا 2 نقطه از خط زمینه قرار میگیره. حرف بعدی اتصال حرف صاد به را هست. دندونه در اینجا قدری بالا و بعد اتصال به یک راه بلند که راه شمشیری میگن. در این قسمت دوباره بازنویسی میکنم، ملاحظه بفرمایید. با تمام عرض قلم این حرکت انجام میشه. به این صورت همین رو میتوان به صورت کشیده هم نوشت. در انتها با 2 به یک راه گوشواره‌ای وصل میشه. این قسمت هم میتواند تا 9 نقطه طول داشته باشه. چون قبلش هم ادامه داره خیلی بلند زیبا در نمیاد. 1 نقطه و تا 2 نقطه هم شی. حرف بعدی اتصال حرف صاد به سین و یا شین هست. به این صورت دندونه های سین در انتها متصل به حرف صاد نوشته میشه. بعد از 1 نقطه که به صورت عمودی به سمت پایین آوردیم، در ادامه چرخش نیم بیضی رو به این صورت می نویسیم. و یاد داریم که این نوع حرکات مجموع 5 نقطه رو در داخل خودشون جا میدن. شیب حرکتی در اینجا همون زاویه 30 درجه زاویه حرکتی ثابت. هر شد این حرف رو به صورت کشیده هم می شود نوشت. کشیده‌ای که در اینجا نوشته میشه نسبتاً کوتاهه. 6 تا 8 نقطه بیشتر نشه. و بعد در ادامه به سمت پایین و باز چرخش نیم بیضی. سین و شین رو به این صورت به صاد وصل کن. حدوداً 2 نقطه ارتفاع این کشیده ما تا خط زمین است. اتصال بعدی حرف صاد به حرف تا.
به این شکل بستری تهیه میشه که حرف تا در داخل این بستر قرار میگیره. شیب معمول زاویه 30 درجه هم زاویه تقریبی 30 درجه در اینجا رعایت میشه. اتصال بعدی حرف صاد به عین هست. به این صورت که ملاحظه می‌فرمایید مجموع 3 نقطه تقریبی و حرکت نیم بیضی یک بار دیگه این تحلیل میکنم که عزیزان اتصال صاد رو به عین در این نقطه با دقت ملاحظه کنم که در ادامه حرکت شبیه قبل. حرف بعدی اتصال حرف صاد به حرف فا هست. در تمام این حرف هایی که سمت پایین حرکت میکنن زاویه شیب حرکتی که همون تقریبا 30 درجه است بایستی لحاظ بشه، یعنی این شیب رو ما در کل کلمه ببینیم. این حرف را هم در اتصال به فا کشیده هم می شود نوشت. حرف بعدی اتصال صاد به میم که به صورت کشیده و کوتاه به این صورت نوشته میشه. در شکل کشیده هم در ادامه حرف صاد به صورت کشیده به میم آخر که حالت میم دم اسبی هست وصل میشه با شیب تقریبی 2 نقطه.
خب عزیزان خسته نباشن. این درس هم به یاری خدا و به توفیق الهی در اینجا به پایان رسید. انشاءالله ادامه این حروف رو در جلسه آینده در خدمت عزیزان هستیم و بازنویسی و توضیح میدیم. امیدواریم مثل جلسات گذشته این حرف به راحتی و به آسانی دریافت شده باشه و موفق بشن عزیزان تمرین با دقت و مستمری رو داشته باشن. در پناه حضرت حق تا جلسه آینده، خدا نگهدار.